درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 289مین اپوزیت. این برنامه از به هم چسباندن اخبار جمهوری اسلامی به دست می آید و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. حکومت دروغ در بحران دروغگوتر می شود. یگانه راه مقابله با حکومت دروغ راه راست است و بس. در برنامه این هفته مشکلات مردم، نگرانی‌های حکومت و راهکارهای حکومت اسلامی برای کاهش نگرانی‌هایش مورد نقد و بررسی قرار می‌گیرد. این روزها مردم ایران گرانی و فقر رو بیش از گذشته حس می‌کنند. این گرانی و فقر به زندگی مردم ایران فشار وارد می‌کند. فشاری که قابل چشم‌پوشی نیست و تحمل آن همراه با درد زیادی است. حکومت اسلامی اما به جای آنکه از شدت درد بکاهد، همواره تلاش کرده با دستکاری در احساس مردم شدت درد را کمتر نشان دهد. در نشست شورای عالی هماهنگی اقتصادی با حضور سران قوا، مشکلات و چالش‌های واگذاری بنگاه‌های دولتی بررسی شد. در این نشست گزارش رئیس کل بانک مرکزی از روند اقتصادی کشور ارائه شد. بر اساس این گزارش، شوک تورمی کشور در حال تخلیه است و تورم نقطه به نقطه هم از اردیبهشت ماهانه در حال کاهشه. یعنی شما که الان داری پیاز کیلویی 12,000 تومان می‌خری با حقوق ماهی 1,200,000 تومانیت، حالت خوبه، خبر نداری. تورم نقطه به نقطه کاهش پیدا کرده، چون شوک تورمی در حال تخلیه است. فهمیدی؟ اگه نفهمیدی مشکل از خودته دیگه، به اینا مربوط نمیشه. بعد تو همین جلسه سران سه قوه نشستن تا سر خصوصی سازی بنگاه‌های معنویت دار حکومت به بخش خصوصی واقعی که اصلا وجود نداره بحث کنن تا مشکلاتش رو برطرف کنن. الان 20 سال قراره این کارو بکنن، همین خصوصی سازی. جالبه که همین مسئولا هم همیشه بودن، فقط جاهاشون عوض میشه. یه بار این اون ور میشینه، اون این ور میشینه، دفعه بعد اون این ور میشینه، این اون ور میشینه. خلاصه بالاخره این آقایون همیشه یه ور این جلسه نشستن و امیدی به این نیستش که این بارم اینا کاری از پیش ببرن. در جمهوری اسلامی اینجوریه، هر پروژه اقلن یه 20 سالی طول میکشه. یعنی وقتی تموم میشه پروژه 20 سالشه. برای همین از روز اول نیاز به بازسازی داره. بساطیه در این جمهوری اسلامی. با همه سرمایه، با همه خزینه الان این راه کردن با امان خدا. اینجا قرار بود بیمارستان 160 تخت خوابی درود در استان لرستان ساخته بشه که به یه دلیل جالب متوقف میشه. این بیمارستانیه که پنجره‌هاش رو به قبرستون باز میشه و با گذشت 6-7 سال از شروع به ساخت اون الان به این فکر افتادن که جانماییش خوب نبوده. 6 سالش اینجوری میره، مثلا یه 2-3 سال دیگه هم وقتشون تلف میکنن سر اینکه آیا این قبرستان در روحیه بیماران اثر میگذاره یا نه و بعد بالاخره تصمیم میگیرن که این بیمارستان بسازن یا نسازن. خلاصه منظورم اینه که یه بیمارستان میخوان بسازن، اینقدر بامبول در میارن سر مردم، چه برسه به عمومی سازی خصوصی هاشون. اما سران قوا در این جلسه یه کارهای دیگه‌ای هم کردن. سران قوا سازوکارهای پیشنهادی برای حفاظت نیازهای اقتصادی خانوارها از نوسانات هیجانی بازار رو تصویب کردند. سازوکارهای پیشنهادی برای حفاظت نیازهای اقتصادی خانوارها از نوسانات هیجانی بازار رو تصویب کردند. از اسمش پیداست که هیچ کاری قرار نیست بکنن. مردم رو اینقدر فقیر و گرفتار کردن که الان سران سه قوه باید بشینن فکر کنن چجوری حداقل شکم مردم رو سیر نگه دارن تا گشنگی به اعتراضات عمومی ختم نشه، که در این وضعیت فشار ترامپ این اعتراضات میتونه به سقوط حکومت اسلامی بیانجامه. خلاصه ترسیدن، خیلی هم ترسیدن، به هر اهرمی آویزان میشن تا خودشون رو خوب نشون بدن. بسیج عمران اجتماعی رو در فضای مجازی کلید زد. امروز با حضور فرمانده سازمان بسیج از سامانی عمران اجتماعی رونمایی شد تا کمک‌های مردمی برای مناطق سیل زده هدفمند و شفاف بدون واسطه جذب و خرج بشه. مردم عزیز، خیرین و همه مراکزی که میخوان به هر نحوی در کمک به احداث یا بازسازی و تعمیر منازل آسیب دیده سهیم باشن وارد سامانه بشن. توجه فرمودین؟ با زرنگی آخوندی میخوان خودشونو خوب نشون بدن. اوج کارشون اینه که کمک‌های مردمی رو بالا نکشن.
رفتن یه سامانه درست کردن تا به مردم نشون بدن که میتونین به ما اعتماد کنین و کمکاتون رو به ما بدین که مثلا بدین به زلزله زده ها. تعدادی از اهالی کرمانشاه که واحدهاشون به دلیل فرسوده بودن بعد از زلزله 1.5 سال پیش حکم تخریب گرفته بود، دعوت کرده بودن تا دوربین باشگاه خبرنگاران جوان رو به روستاهای اطراف این شهر ببریم تا ببینیم آیا مسئولین به وعده هاشون عمل کردن یا نه. بی سیمان بین پیمانیان، قرار بی تیران بین پیمانیان، قرار بی میلگرد بین پیمانیان. من یه 30 تومن 2 تومن 30 تومن وام کردم. 18 تومن وام رام قرار دانه 7 تومنیش گردم. 7 تومن و 18 تومن گردم. الان کفافی نیه که الان باقی مانده بوده تقریبا 11 تومن. آیا 11 تومن یه تکمیلی ماله که حالا توی زندگی میکنم. 1 سال اینجا زندگی میکنم. 1 ساله داره تو این اتاقی که دیدین زندگی میکنه. زمستون و تابستون. این چه فرقی با شکنجه داره؟ چطور اینجا سپاه و بسیج دست نمیکنن تو جیبشون یه خورده از اون بودجه هاشونو بدن برن برای مردم خونه بسازن؟ چون جمهوری اسلامی میخواد از حقوق فلسطینیان دفاع کنه، شهروندای ایران رو عذاب میده. این ماهیت جمهوری اسلامیه. پرواز در مدار صفر، تصمیم دولت برای حذف صفرهای پول ملی. قیمت یک نون بربری 1 تومن. البته نه به خاطر کاهش قیمت نون، به خاطر خدافزی با 4 تا صفر در اسکناس‌های 1000 تومانی. 4 تا صفر رو حذف کردن، نون شده 1 تومن. این یعنی تورم 100,000% در 40 سال گذشته. حاصل مدیریت نظام مقدس. هیچ استعمارگری چنین بلایی سر مستعمرش نیورده که حکومت اسلامی سر ایران آورده. حالا میخوان 4 تا صفری که گرفتن در این سالها رو قایم کنن. ببرنش، بندازنش دور تا مردم هر روز بهشون گوشزد نشه. حاکمینشون چه بی ارزه هایی هستن. این هم افزایش کارایی پول ملی رو داره، هم هماهنگی بیشتر با عرف جاری جامعه داره. حیثیت ظاهری پول ملی در مقایسه با سایر ارزهای بین‌المللی مراعات میشه، در نظر گرفته میشه. مسکوکات از نو به چرخه میان. دیدین چه دلایل قانع کننده ای داشتن؟ افزایش کارایی پول ملی. یعنی الان پول ملی ارزشش تقریبا برابر با ارزش دستمال کاغذی نیمه مرغوب. برای همین مثلا برای خرید یه یخچال مردم باید توی چمدون پول بریزن با خودشون ببرن. به همین دلیل پول ملی عملاً کارایی نداره. حالا 4 تا صفرشو میبرن میندازن دور، عوضش حجم کمتری رو اشغال میکنه. خب خوبه دیگه. بعدش هم جلوی بیگانه ها زشت بود دیگه. این پولی که عکس امام روشه به اندازه دستمال کاغذی نیمه مرغوب ارزش داره، 4 تا صفرشو برمیدارن تا لااقل با ارزش به نظر برسه. در ضمن مسکوکات هم قابل استفاده میشن و دیگه ارزش فلزشون بیشتر از شماره روشون نیست. اینجوری شما هم احساس میکنی چیزی گرون نیست. اینا راهکارهای نظام مقدس برای کم کردن درد مردمه. چاره‌جویی برای جلوگیری از رشد اعتیاد. در جلسه امروز ستاد مبارزه با مواد مخدر آخرین اقدامات این ستاد در مبارزه با مواد مخدر بررسی شد. رئیس جمهور از همه دستگاه فعال در عرصه مبارزه با مواد مخدر قدردانی کرد و گفت با این حال آمارها درباره رشد اعتیاد در کشور نگران کننده است. برخی از آمارها نگران کننده بود و نشون میده که ما خیلی موفق به توقف یا بازگشت و یا کاهش در آمار و ارقام به اون صورت نبودیم. بعد از 40 سال ها که در بست به طور یک دست حکومت کردن، سیطره مطلق بر همه امور مدیریتی و قانونگذاری و قضایی کشور داشتن، تمام اموال مملکت رو در اختیار داشتن، اینه نتیجهش. خودشون وقتی نگاه میکنن اثری از آثار کار درش نمیبینن. هیچ اثری از چیزی که بشه به عنوان کار نشون داد دیده نمیشه در این کارنامه. بعد از 40 سال تلاش شبانه روزی مسئولین حکومت اسلامی، بازگشت یا کاهش که هیچ، حتی توقف هم در افزایش تعداد معتادان کشور حادث نشده. برای همین معتاد خیابونا و کوچه بس کوچه شهرها رو برداشته.
حتی خواننده ارزشی نظام هم به جرم حمل وسیله استعمال مواد مخدر در فرودگاه دستگیر میشه. نسبت به باندها و گروه‌های سازمان یافته ما باید در مبارزه اقدامات ویژه‌ای رو انجام بدیم. این کار رو هم باید وزارت اطلاعات به هر حال این بار رو بر دوش بگیره، هم نیروی انتظامی، هم این ستاد، هم دستگاه قضایی، همه اینها. نقش آموزش و پرورش بسیار اهمیت داره. آموزش پرورش حتما تو این زمینه برنامه‌ریزی بکنه، با ستاد مواد مخدر با هم همکاری بکنن. داستان اینه که بعد از 40 سال مدیریت اسلامی حالا خود اسلامیون خجالت میکشن از نتیجهش. برای همین تازه به فکر افتادن که لااقل وانمود کنن میخوان اینو درستش کنن. همین جلسه ستاد مبارزه با مواد مخدر که رئیس جمهور رئیسشه سالی یه بار هم برگزار نشده. در کل دولتین آقای روحانی فکر نمی‌کنم بیشتر از 3 دفعه برگزار شده باشه، با حضور رئیسش البته. گلایه دادستان کل از ناکارآمدی ستاد مبارزه با قاچاق کالا و مواد مخدر. همیشه شاهد افزایش هستیم، افزایش کالای قاچاق، افزایش مواد مخدر، و این نشون دهنده اینه که یه جایی کار میلنگد. ستادی که باید با ریاست رئیس محترم جمهور تشکیل بشود، شما ببینید چند بار در دولت فعلی ستاد مبارزه با کالای قاچاق و ارز یا ستاد مبارزه با مواد مخدر با حضور رئیس محترم جمهور تشکیل شد. این درد و دل 2 سال پیش دادستان جمهوری اسلامی بود. از 2 سال پیش تا همین جلسه اخیر هم جلسه برگزار نشده بود با حضور رئیس، چون این تجارت 10 میلیارد دلار معنویات داره در سال و چون معنویات مفتخورها پای ثابتشن. ستاد مبارزه با مفتخوری هم در نظام مقدس وقت تلف کردنه. برای همین رئیس جمهور وقت خودشو اینجا تلف نمی‌کرده. اما پس از فشارهای ترامپ جمهوری اسلامی مجبور شده مردم رو راضی نگه داره. برای همین تظاهر به اصلاح امور رو در اولویت سیاست‌های رسانه‌ایش قرار داده. داشتیم نفراتی که بالاخره بدنه کارشناسی بود که الان حدود 6 نفری هستن که در کل سند ما اینا معلق هستن و تعارف هم ناده. وزارتخانه تعارف نداره در مقابله با فساد. حالا دیگه همه به صف مبارزان با فساد پیوستن. یعنی به نوعی خودشون دارن اذعان میکنن مشکل اصلی فساد خودشونن. برای همین میگن دیگه تعارف نداریم، چون با مردم عادی که هیچ وقت تعارف نداشتن. چند تا خانومو به جرم اعتراض مسالمت آمیز به حجاب اجباری نفری 16 سال حبس دادن بهشون. اینا فقط با آستان قدس رضوی و ستاد اجرایی فرمان امام و بنیاد مستضعفان و قرارگاه سازندگی خاتم و دفتر آیات قم و یه 2 نهاد مذهبی امنیتی نظامی دیگه تعارف دارن وقتی اونا فساد میکنن. اینم بگم خدمت شما، ما مثلا 361 تا گلوگاه شناسایی کردیم، گلوگاه فساد، ولی این دلیل نیست این 360 های مستعد فساد. این اشتباه نگیریم اونجا، یعنی امکان این که فساد. 361 گلوگاه فساد فقط در یه وزارت خونه مستعده برای فساد، یعنی حداقل سالی یه فساد در اون گلوگاه ها اتفاق افتاده که اینا تشخیص دادن اونجا گلوگاه فساده. وگرنه اینا از کجا میدونستن اونجا گلوگاه فساده؟ مگر اینکه از اول برای فساد اون گلوگاهو طراحی کرده بودن. هر کسی سر یه گلوگاه نشسته بود که الان به دلیل فشارهای ترامپ و تنگ شدن عرصه به جمهوری اسلامی مجبور شدن گلوگاه ها رو ببندن. افرادی که ارز دریافت کردند، اگر کسی حتی $1 هم وارد نکرده، مانند قاچاق و قاچاقچی با او برخورد خواهد شد. هیچ پولی گم نشده، همه مشخص هست در کجا هست. 1 سنت هم برای ما قابل تحمل نیست که در این میان به زیان مردم عمل بشه. البته رئیس کل بانک مرکزی 2 هفته پیش گفته بود یه چند میلیارد دلاری گم شده. تعدادی رو معرفی کردیم به قوه قضاییه، کسانی بودن که متاسفانه اصلا نه آدرسی ازشون داریم نه نشانی ازشون هست. معلومه که از کارت‌های یه بار مصرف یا موارد این استفاده کردن که قوه قضاییه و بازپرس محترم داره پیگیری میکنه. این تعداد همون تعدادی هستن که نظام مقدس باشون تعارف داره. حالا بعد از 2 هفته اومدن میگن پیدا شد. شما باور کنید
کلاً گفتار درمانی به سبک کودکانه آخرین راهکار نظام مقدس برای کم کردن درد مردم در این روزها. وزیر کشور گفت بخش زیادی از کودکان کار خیابانی از اتباع خارجی هستند. گزارشی که به ما دادن شاید بیش از 80% اینها جزء اتباع هستند. اینا به عنوان افرادی که غیر مجاز وارد کشور شدن، اگر در صورت عدم رعایت تعهدهایی که باید داشته باشند و انجام بدن ندن، ما مجبور خواهیم شد که اینا را قطعا عودت بدیم و این کار را خواهیم کرد. توجه کردی؟ این بچه‌هایی که کنار خیابونا وایسادن آدامس میفروشن یا اسفندود میکنن یا تو زباله ها میگردن، اینا 80%شون اتباع خارجی هن که قراره مثل همون صفای پول ملی حذفشون کنن، میفرستنشون کشورشون، مشکل هم حل میشه. تا یه وقت شما فکر نکنی این همه فقر و بدبختی که تو کشور موج میزنه تقصیر فساد سیستماتیک حکومت اسلامیه. نظارت بیشتر، فساد کمتر. رئیس قوه قضاییه از همه مدیران در سطوح مختلف خواسته برای پایین آوردن آمار فساد موضوع نظارت رو جدی‌تر بگیرن. باید تلاش کنیم که فسادی، مشکل اقتصادی واقع نشه تا لازم باشه بعداً برخورد کنیم. این واقع شدنش البته به وسیله همونایی که باید تلاش کنن واقع میشه. رئیس دستگاه قوه قضا بیشتر منظورش اینه که باید تلاش کنن این فسادها بین همون سران حکومت باقی بمونه و در سطوح پایینتر واقع نشه. هرچه بازرسی ها و نظارت های درون سازمانی افزایش پیدا کنه، حساسیت مدیران نسبت به وقوع تخلف و فساد و ناهنجاری های درون سازمانی افزایش پیدا کنه، ما اونجا سلامت اداری رو شاهد خواهیم بود. اون جاهایی که اونقدر حساسیت لازم نیست، ما گزارشات رو از همون مجموعه ها داریم. گزارشات فساد منظورش البته. با زبون بی زبونی داره میگه مسئولین فساد نکنین، اگرم میکنین یه خورده کمتر، انقدر تابلو نکنین. مدیران محترم در همه بخش ها بدانند که تقویت نظارت و بازرسی درون سازمانی میتونه تضمینی باشد برای اجرای قانون، تضمینی باشد برای حسن جریان امور. یعنی خود مدیران محترم عامل اصلی قانون شکنی در کشورن، چون نظارت نمیکنن درست. همون مدیرانی که جای مهر عبادت روی پیشونیاشون نقش بسته، از بس به درگاه خدا سجده کردن، همونا عامل اصلی فساد حکومتن. و دستگاه نظارتی هم باشون تعارف دارن دیگه. اگر ساختار درست باشه، اگر ضوابط در اعطای تسهیلات و تخصیص ارز صحیح باشه، اگر نظارت بر تخصیص ارز و فرایند واردات کالا دقیق انجام بشه، کار به اینجا نمیرسد که بگوییم ما مواجه با این مشکلات شدیم، حالا قوه قضاییه شما به میدان بیا و یکایک این افراد رو شناسایی کن، تعقیب کن، مجازات کن، بعدم اموالی رو که ما دو دستی به اونها تحویل دادیم حالا شما با جان کندن دوباره از اونها بگیر و به خزانه دولت برگردان. پس در حال حاضر ساختار درست نیست، ضوابط رعایت نمیشه یا اصلا صحیح نیست، یعنی اگرم رعایت بشه بازم فساد میشه. نظارت هم که دقیقی نیست. این نتیجه گیری سخنگوی قوه قضاست. چه امامزاده‌ای هم مأمور شناسایی و تعقیب فاسدان شده، خودش شریک معامله است. برای همین باید با جان کندن از بین دزدان فقط دزدایی رو بگیرن که به دزدای اصلی زدن، همونایی که خیلی خودی نیستن و میشه قربونیشون کرد، باشون تعارف ندارن. خب سخته دیگه این کار. برای همین الان خود قوه قضاییه هم شده جزء شوکات. از دیوان عدالت به دانشگاه شریف، تبعیض ممنوع. به دنبال شکایت سازمان بازرسی از دانشگاه صنعتی شریف در خصوص اعطای تخفیف 30 تا 60% به فرزندان اعضای هیئت علمی این دانشگاه، هیئت عمومی دیوان عدالت اداری این موضوع رو تبعیض‌آمیز و ناعادلانه دونست و ابطال کرد. دانشگاه آریامهر که اینا کردن شریف یکی از بهترین دانشگاه‌های کشوره که اتفاقا در زمان طاغوت خدابیامرز ساخته شده. اون موقع برای عموم مردم مجانی بود این دانشگاه و فقط با آزمون ورودی و بر اساس صلاحیت علمی فارغ از تفکرات سیاسی میشد وارد این دانشگاه شد. اما در دوره حکومت اسلامی از اونم پول در میارن. نه فقط از اون دانشگاه، از بقیه دانشگاه‌های درست حسابی کشور هم پول در میارن
شهریه میگیرن، دانشجو پذیرش میکنن با شهریه، تازه به خودشون هم تخفیف 30 تا 60% میدن. بعد یه عده دیگه از فاسدایی که بچه‌هاشون فرستادن اونجاها و جز هیئت علمی هم نبودن، دیدن داره کلا سرشون میره. اینی که به دیوان عالی اداری شکایت بردن. واقعا مملکت امام زمانه برای شما که ایمان نیاورده اید. اما فساد جمهوری اسلامی در همه عرصه ها به مردم ایران صدمه میزنه. این کلاردشت دیروزه است و این هم امروز کلاردشت. آنچه از کلاردشت باقی مانده کوه ساختمان است و جنگل ویلا. داستان ما شده فقط داستان کاغذبازی. یعنی شما فقط مدارک تکمیل باشه شما میتونی به وسط خیابونم برای خودت بسازی. اینجا منطقه تهیدره کلاردشته. نکته جالب اینه که تمام این منطقه خارج از بافته، تمام ساخت و سازا خارج از بافته و خیلی جالبه که به صورت اقساطی همین ویلاها رو میفروشن. بله، میسازن و میفروشن. بری دنبالش هم سر از دفتر یه نماینده مجلسی، دفتر آیت الله یا سردار سپاهی چیزی سر در میاری. بیشتر وقتا به طور مشارکتی دست به این فسادا میزنن تا بیشتر باشون تعارف بشه. قشنگ جنگلو از کف بریدن، جاش ویلا ساختن. اونم نه یه دونه دوتا برای خودشونا، نه خیر. مقامات حکومت اسلامی در مفتخوری مسابقه دارن با هم. شهرک ویلا میسازن میفروشن به خلق الله. بعدم میگن ما ژنمون خوبه که اینجوری میتونیم پول در بیاریم. اگرم اعتراض کنی میگن تو عامل استکباری. از تو خونت مشروبات الکلی و ماهواره در میارن و با یک پرونده قطور تحویلت میدن به مقام قضایی. فقط اینو بگم که این جنگل هایی که نابود میشه سرمایه های ملی هستن که به نسل های بعد از ما هم تعلق دارن. این مصداق بارز اشغالگریه. در واقع این فقط بازی روابط. اونایی که اون بالا قرار گرفته از اینجا هم آسانسور زدن تا بخوان به اون بالای تپه برسن و به خونه. حالا اینکه چطور مجوز داده شده این جایی واسه تعجبه. در ماده 99 شما از هر 100 ساختمانی که ساخته میشه هر 100 تاش یا جریمه میشه یا نهایتش 1-2 سالی 5-6 ماهی شاید اینا امتیازات آب و برق و گاز نمیگیرن. زمین کشاورزی استاد عزیز ماده 4 الان وارد شهرداری میشن با 2 میلیون تومان تمام امکانات رو میگیرن برای خودشون استفاده میکنن. این هم یک نمونه بارزی از اون مجوزهایی است که امروز دارن خدمات گاز و آب و برقش رو نصب میکنن. یعنی همه هم میدونن، هم در جریانن، یا بهتر بگم شریکن. دود این داستان تو چشم همه میره، غیر اونایی که پول این ویلاها رو برمیدارن میرن کانادا و استرالیا و کشورهای دیگه. برای خودشون بیزینس میزنن، به عنوان سرمایه گذار موفق ارز اندام میکنن اون کشورها. اینم تقصیر استکباره. اینم تقصیر آمریکا و اسرائیله. آمریکایی‌ها جدی کم آوردن و عملاً دارن یک حرکات انفعالی انجام میدن. ما به هیچ وجه نگران نیستیم. ما هم شرایط بین‌المللی رو خوب میشناسیم. خوب میشناسن. برای همین الان هیچ کشوری جرئت نداره وارد روابط بین‌المللی مالی با اینا بشه. این وضع مملکت میگن آمریکایی‌ها کم آوردن. ادبیات معاون و مشاور ارشد رئیس جمهور رو داشته باشیم. فقط این ادبیات در اثر کم آوردن منطق و دلایل قانع کننده پدید می آید. وقتی همه درب‌های اقتصادی جهان یک به یک به روی جمهوری اسلامی بسته می شود، به ناچار به گفتار درمانی روی می آورند. همین دیشب حدود نزدیک به 100 دقیقه یعنی بیش از 1 ساعت و نیم تلفنی که آقای مکرون کرده بودن با آقای رئیس جمهور صحبت کردن. خب این نشون دهنده این هستش که ما هم در منطقه هم در دنیا منطق داریم و دیدگاه هایی که مطرح میکنیم هم در رابطه با امنیتی هم در رابطه با مسائل دیگه حرف برای گفتن داریم. توجه کردین؟ معیار منطق داشتن جمهوری اسلامی چیه؟ همین که 100 دقیقه با رئیس جمهور فرانسه تلفنی حرف زدن یعنی به لحاظ امنیتی حرف برای گفتن دارن. خب با بن لادن و طالبان و صدام حسین و معمر قذافی هم از این گفتگوها شده بود. مهم نتیجه این گفتگوهاست که در حال حاضر اون چیزی که دیده میشه تنگتر شدن حلقه فشار جمهوری اسلامیه.
روز به روز. هر اتفاقی به نظر ما میفته در این مدت تا مدتی که مهلت به اصطلاح بعدی ما هست، امیدوار هستیم که زودتر بیفته و دقیقتر و عملیتر. اگر همین منوال ادامه داشته باشه طبیعی هست که جمهوری اسلامی ایران گام سومش رو که هنوزم نمیدونیم چی هست ولی قطعا از اون دوتا گام اول و دوم محکمتر هست خواهد برداشت. خودشون هم نمیدونن گام سومشون چیه. به این میگن تهدید آبکی از محصولات نظام مقدس. همه این مسخره بازی ها، این دشمنی ها و تحمیل تحریم ها و خط نشون کشیدن ها برای اروپا و آمریکا برای اینی که اینا میخوان مثلا از حقوق مردم فلسطین دفاع کنن. اینا همه بدانن مسئله فلسطین از دستور کار نظام جمهوری اسلامی خارج نخواهد شد. مسئله فلسطین یه مسئله انسانی است. اسلام که نمیتونه در مقابل این ساکت بمانه. مسئله فلسطین امروز در رأس مسائل سیاسی دنیای اسلام و امت اسلامی است. ما از حرکت مردم فلسطین با همه وجود تا هر وقت بتوانیم و هر جور بتوانیم دفاع کنیم. مسئله برای ما دفاع از هویت اسلامی است. حمایت از مظلوم است. حمایت از مظلوم است. اما فرق داره این مظلومه کجا زندگی میکنه. مثلا اون مظلومایی که تو سیستان و بلوچستان یا تو کردستان یا حومه بوشهر و بندرعباس و مشهد و جنوب تهران و کلا در ایران زندگی میکنن که اصلا به حساب نمیان. مظلوم فقط مظلومی که در خارج زندگی میکنه، اونم نه هر خارجی. حمایت از چین واحد سیاست ایران. آیت الله عاملی لاریجانی با اشاره به تلاش امریکا برای دامن زدن به اختلافات قومی در چین تأکید کرد ایران از سیاست چین یکپارچه حمایت میکنه و با هر گونه دخالت بیگانگان در امور چین مخالفه. عرض نکردم فرق داره این مظلوما کجای جهان زندگی کنن. اون جایی که نفت و منابع دیگه ای نداره، یعنی معنویات نداره، مظلوماش هم زیاد اهمیتی ندارن. لااقل این استکبار جهانی، همین دشمن تو کشورهای خودشون به مسلمونا کاری که ندارن هیچ، بلکه حقوق اضافی هم بهشون میدن. همین مبلغین مذهبی در جمهوری اسلامی میرن اونجا تو همون کشور استکباریا مثل آمریکا و کانادا و انگلیس و فرانسه و آلمان و استرالیا مسجد میسازن، ولی در کشور دوست و برادر چین که ازش حمایت میکنن مسجد نمیسازن. این خودش نشون میده که مسجد لانه فساد و خشونت و کلا ولی فقیه، یعنی ولایت فقیه، رهبر مسلمانان جهان، حتی یک کلمه به چین اعتراض لفظی هم نکرده در این سالها. پس نتیجه میگیریم کلا نظام اسلامی به هر طرف که معنویات بیشتری باشه خم میشه. دولت چین در همین 50-60 سال گذشته بیش از 1 میلیون مسلمان اویغور رو کشته و بیشتر از اون تعداد رو به زور از سرزمین آب و اجدادیشون تبعید کرده به نقاط دیگه اون کشور. اما حکومت اسلامی اینجا سکوت میکنه. در مورد مسلمانان چچن در روسیه، یعنی همین جنوب مسکو، همین سیاست رو در پیش گرفته. چون در دشمنی با چین و روسیه معنویاتی نهفته نیست، بلکه در دوستیشون معنویات نهفته است. ولی در دشمنی با اسرائیل معنویات نهفته است. برای همین یه ملت رو که ملت ایران باشن و اسیر کردن، بردن زیر فشار تحریم و محدودیت‌های مختلف، همه جور ظلمی بهشون روا میکنن تا مثلا از حقوق مظلومین فلسطین دفاع کنن. و همه اینها به برکت انقلاب اسلامی بود. اینها در رژیم طاغوت استعدادها وجود داشت اما به فعلیت نمیرسید. در هفته‌ای که گذشت جواد ظریف هم تحریم شد و بدین ترتیب به نوعی درب مذاکرات دیپلماتیک بسته شد. ناظران معتقدن از این به بعد جمهوری اسلامی باید به فکر شرایط تسلیم باشه، نه مذاکره، که اونم هر چی دیرتر اتفاق بیفته شرایط سختری بهش تحمیل خواهد شد. اما در همین گیرودار و در همین جریانات فشار حکومت اسلامی به جامعه مدنی ایران روز به روز در حال افزایشه. از جمله صدور حکم 55 سال زندان برای 3 شهروندی که به قانون حجاب اجباری اعتراض کردن
نشان داد که جمهوری اسلامی شمشیرش رو برای مردم ایران از رو بسته. خانم یاسمین آریایی 19 یا 20 ساله حدوداً، مادرش خانم منیره عربشاهی به جرم اینکه از دخترش حمایت کرده و دوست دیگهشون خانم مژگان کشاورز به جرم اعتراض مسالمت آمیز به حجاب اجباری مجموعاً 55 سال حکم دریافت کردن. یعنی هر کدوم بیشتر از 15-16 سال حکم زندان گرفتن. از طرف دیگه خانم ندا ناجی و انیشا اسداللهی و چند تن دیگه به جرم حضور و شرکت در تجمع روز کارگر روز اول می دستگیر شدن و الان ماهاست در سخت‌ترین شرایط در زندان قرچک گرفتار شدن. جرم این شهروندان این بود که بی تفاوت نبودند. این رفتار جمهوری اسلامی نشون میده این حکومت بیشتر از هر کس و هر چیز از مردم ایران وحشت داره و سعی داره با تهدید و ارعاب مردم رو از اعتراض بترسونه. تنها راه مقابله با این حکومت اتحاد مردمه. اینه که مردم در کنار قهرمانانشون بایستن. کسانی که امروز در زندان افتادن به این جرم، اینا قهرمانان یک ملت هستن. بعد کنار اینها ایستاد و ازشون حمایت کرد. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید و کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. از اواسط ماه می که سال اپوزیتی آغاز شده تا امروز، یعنی در 2.5 ماه گذشته، مبلغ $14,088 توسط 170 نفر کمک رسیده به اپوزیت. سالهای گذشته در این مدت کمک بیشتری میرسید. استقلال این برنامه به کمک‌های دوستدارانش پیوند خورده و اگر استقلالی نباشه برنامه‌ای هم نخواهد بود. من از همه شما که تا امروز بی‌دریغ از این برنامه حمایت کردین صمیمانه سپاسگزارم. شما سبب شدید تا اپوزیت نفس بکشه و به اثرگذاریش ادامه بده. هدف من از ابتدا این بوده و هنوزم هست که 1000 نفر از شما بینندگان یوتیوبی اپوزیت و دوستداران اپوزیت سالانه $100 به اپوزیت کمک برسانید. شمایی که توان پرداخت این کمک رو دارید، دانشجو نیستین، در ایران زندگی نمی کنید، در خارج هستین. طبق آمار یوتیوب حدود 24-25 هزار بیننده اپوزیت در آمریکا و اروپا هستند. در آمریکا و کانادا و اروپا هستند. البته دوستان زیادی هم بودن که مبالغ بیشتری، یعنی خیلی بیشتری کمک رساندن هر سال که از همشون صمیمانه سپاسگزارم. به هر حال راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده. حساب پیپل، حساب بانکی و آدرس پستی. اگر در خارج از آمریکا زندگی میکنین حساب پیپل آسان ترین راه هست و اگر داخل آمریکا هستین حساب بانکی بهتره و آدرس پستی هم که خب هست. اگر حساب پیپل ندارین میتونید با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com و مراجعه کنید و با کلیک روی این آیکون دونیت و در اونجا امکان کمک با کردیت کارت براتون فراهم میشه. در ضمن رادیو شمرون رو هم از یاد مبرید. روزهای شنبه ساعت 5 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا یک گپ و گفت خودمانی داریم با آرتین پرتویان در رادیو شمرون که به صورت زنده از کانال اینستاگرام اپوزیت هم پخش میشه و روزهای یک شنبه 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا یک برنامه دیگه داریم با خسرو فرور عزیز به نام گذری در تاریخ. خوشحال میشم اگر شنونده و بیننده اون برنامه هم باشید. تا ایداری دیگر شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.